بسم الله الرحمن الرحیم. میایم برنامه ورد را باز میکنیم. بلنک داکومنت. ببینین به ادامه درس دیروز خود امروز درسی که شما شروع میکنیم. از چی شروع میکنیم؟ تکست افکت. این را که کلیک میکنید افکت های یا دیزاین های تکست است. میتونین شما با تکست خود یک دیزاین بتین. به طور مثال اینجا نوشته میکنیم کنترل شیفت گریتر دن. شما اندازه متن را چی کرده میتونین؟ زیاد کرده میتونین. اینه ببینین. میایم در این قسمت برش میگیم کنترل شیفت نقطه سایز زیاد میشه. از این قسمت سایز نوشته و توسط کنترل شیفت کامه چی میشه؟ کم میشه. کنترل قوس متوسط بسته همچنان بزرگ میکنه و کنترل قوس متوسط باز کوچک میکنه. کنترل بی بولد میسازه. کنترل آی ایتالیک میسازه. اینه برش بگو نوشته میکنیم افغانستان. ببین اینی یک دیزاین است. میخوایم اینی دیزاین ازی که ده اینجا است ما یک دیزاین جور شده بالایش چی کنیم؟ اپلای کنیم. بالای چی اپلای میکنیم؟ بالای خود امی تکسی که انتخاب کردیم. اینه بیاد این قسمت انتخاب کو. هر دیزاینی که شما میخواین. اینی دیزاین. این دیزاین کار نداریم. اینی دیزاین. اینی دیزاین هم نباشه. اینی دیزاین باشه. هر دیزاینی که شما از این قسمت انتخاب میکنه امون دیزاین بالای چی میاد؟ بالای نوشته میاد. من میگم نه اینی دیزاین باشه. فهمیده شدنه. حالا میایم آپشن های دیگر از این. مثلا اوتلاین ازی را چطور تغییر بتیم، بر ازی چطور انعکاس بتیم و یا یک سایه چطور بتیم. این آپشن های ازی در کجاست؟ این پایان تر ازی قرار داره. سیستانه. اولین چیزی که است اوتلاین. اوتلاین مین امی چهار طرف ازی می باشه. مثلا اینجا کدام رنگ ازی که شما تبدیل میکنه یا کدام رنگ اگر خواسته باشی با اوتلاین ازی بتین. از چی استفاده کنین؟ از خود اوتلاین. این را زمانی که کلیک کردی اینجا بیا یک کلیک کن. پس برش میایم برش میگیم نه این رنگ نباشه. این رنگ. ببینید آیا خود رنگ نوشته تبدیل میشه؟ نه، اوتلاین ازی تبدیل میشه. دوباره میایم در قسمت برش میگیم اینی رنگ نباشه یک رنگ دیگه باشه. میگم امی سرخ سیسته تا فهمیده شود. میایم در قسمت رنگ تبدیل کردیم. اگر خواسته باشین هیچ اوتلاین نداشته باشه خیلی نو اوتلاین بگو. آیا کدام اوتلاین فعلا داره؟ نه خیر. پرش میگم نه اوتلاین داشته باشه. خو اینجا کدام رنگی که هست ما ایره ضرورت نداریم. یک رنگ دیگه ضرورت داریم. خیلی میایده کجا؟ مور اوتلاین کلر. کمی کلیک کردی اینه کدام رنگ. میبینی هر رنگی که شما میخواین. اگر اینجا براتون مشکل است میایده کجا؟ در کاستوم از اینجا بر خود یک رنگ میسازی. هر رنگی که میسازی. اینه من میگم اینی رنگ سرخ یک ذره جگری رقم. مثلا این رنگ به طور مثال اونجا نبود. اینه خود ما ساختیم بالای اوتلاین ازی چی کردیم؟ اپلای کردیم. میایم سر آپشن دیگه ازی گفته است ود. عرض از می اوتلاین زیاد میکنیم. از نوشته را نه از اوتلاین ازی گفتیم از باردر ازی. اینه میای کدام اندازه باشه. آیا عرض نوشته زیاد میشه؟ نه، از خود اوتلاین چی میشه؟ زیاد میشه. اینه به این شکل. فهمیده شدنه. دوباره میایم ستایل ازی را تبدیل میکنیم. خیلی این قسمت میایم برش میگیم دشز. اینه کمی کلیک کرده انشالله ای را خوب فهمیدین. هر دیزاینی که میتونیم برای از اوتلاین ازی بتین. فهمیده شد. میایم سر آپشن دیگه ازی شیدو مین سایه. اگر خواسته باشین بر ازی شیدو بتین. میبینی یک شیدو میگیرنه. اینه کلیک کن. اینی شیدو. این شیدو را کار نداریم. یک شیدو دیگه باشه. اینه به اینی شکل. اوکی کن. پس کلیک کن. میگیم اینی شکل نباشه یک شکل دیگه است. اینی شکل. میبینی یک شیدو میگیره. آپشن آخری از این شیدو که است گفته
شیدو آپشن کمی کلیک کردی چی همراه ما شما میاد؟ اینی آپشن میاد. این را ما شما بخیر در کجا میخوانیم؟ در خود امی آپشن پراپرتی فوند در تکس افکت این در این قسمت آپشن داریم ما شما این در اینجا هم شیدوز هم ریفلکشن است و هم گلو است که ما شما این را در اینی قسمت میخوانیم. تمام آپشن ها همراه به اینی فهمیده شدنه. این را فعلا اوکی میکنیم که ما شما این موضوع را در خود تکس افکت در پراپرتی از این میخوانیم همراه با آپشن های بیشترش. شیدو را فهمیدین. میایم سر چی؟ رفلکشن مین انعکاس. اینا کلیک کو سکو یک انعکاس میته به اینی شکل. فهمیده شدنه. حالا مثلا اینی انعکاس ازی به این شکل نباشه، یک شکل دیگه داشته باشه. اینی شکل انعکاس هست. یعنی آپشن دیگه از این گفتیم در کجا میخوانیم؟ در خود پراپرتی تکس افکت میخوانیم. شیدوم بود گفتیم چی هست؟ رفلکشن هست که این موضوعات ما شما در اون قسمت میخوانیم همراه با گلو. فهمیده شدنه. میم اگر خواسته باشین هیچ شیدو رفلکشن نداشته باشه و یا هیچ شیدو نداشته باشه چی میکنه؟ از اینجا میای نو رفلکشن. این کلیک کو رفلکشن چی میشه؟ از بین میره. میایم سر گلو مین روشنایی. اگر چهار طرف از یک رنگ خواسته باشین بتین از گلو استفاده کنه. کدام رنگ؟ هر رنگی که شما میخواین. اینی را کلیک کن. اگر اینجا کدام رنگ نیافتی بیا در مور کلر. این هر رنگی که میتی. اینی رنگ نباشه یک رنگ دیگه باشه. اینه کلیک کن. میبینی امون رنگ میگیره یا نه؟ پس کلیک کو میگیم ایج گلو نداشته باشه خیلی نو گلو بگو. گلو چی میشه؟ از بین میره. این را خوب فهمیدین انشالله. ما میگیم نه گلو داشته باشم. ببینین اینی 4 آپشن برای چی هست؟ برای 3 آپشن. البته اینی 3 آپشن برای متن و نمبر است. به چی معنی؟ این را پاک میکنیم. کلیر آل فرمت میگیم مساوی RND کا شروع کا بسته انتر. اولین گروپی از که است برای نمبر است. استایل نمبر را تغییر میده. کنترل ا اینی نمبرها را هم شما در خود پاراگراف میخوانیم. حالا یک کلیک میکنیم تا شماره بگیره. درست استانه. از اینجا اندازه متن را ما شما زیاد میکنیم. کنترل شیفت نقطه چی میشه؟ اندازه زیاد میشه. یک ذره خرد میکنیم. کنترل شیفت کامه میزنیم. یا کنترل شیفت کامه میزنیم. سایز یک ذره چی میکنیم؟ خرد میکنیم تا شما بفهمید. ببینین میایم در قسمت چی؟ استایل ازی گفتیم در افکت که آمدی شما اینی شماره را متوجه باشین. این میشه که هم شکلش تغییر شوه و هم فاصله از این متن و از این تکست تنظیم شوه. از کجا؟ در خود تکست افکت میای در این قسمت که آمدی اینی دیفالت است. ما میگم نه لاینینگ باشه. سکو لاینینگ که شد اینی یک ذره نزدیک شد و او زیرش که کدام خط بود اون از بین رفت. این را خو انشالله فهمیدی. ما میگم نه به اینی شکل نباشه. با کدام شکل باشه؟ این شکلی تابولر باشه. تابولر چی میکنه؟ زیرش ختم میگیره و یک ذره فاصله چی میشه؟ دور میشه. این را خو انشالله فهمیدین. میایم سر آپشن دیگه. این کلیک کو ببینید اینی شکل از این را تبدیل میکنیم. سه وقتی که کلیک کردی زیرش ختم از بین میره و چی میشه؟ یک ذره کوتاه میشه. اینی یک چی میشه؟ شکلش تبدیل میشه. و اگر شما اینی را گرفتین تابولر اول چی میشه؟ زیرش خط میایه ولی یک ذره کت بخچک. ولی اگر شما این آپشن های بالینگه را استفاده کردین اینی دوتا یک نو است ولی فرق در چی است؟ در فاصله فرق نمیه. در چیش فرق میه؟ در شکلش. یعنی اینی بیبی بلند است. چی است؟ کدش بلند است. و اگر شما این دوم انتخاب کردید مثل امی واری است ولی کدش چی میشه؟ یک ذره پخش میشه. اگر شما اینی آپشن دیگر را انتخاب کردین اینی را تابولر اینی را که کلیک کردید زیرش ختم است ولی دراز است. اگر شما آپشن دیگر را انتخاب کردین این آپشن آخری تابولر اول استایل یک ذره کت بخچک میه.
کنترل زد اندو. ببینین اندازه را یک ذره کم میکنیم، این شماره را از بین میبریم. اندازه توسط چی کم میشه شما دیگه میفهمین. کنترل ای، کنترل شیفت نقطه، اندازه چی میشه؟ کم میشه. میم سر گروپ دیگه به نام چی هسته؟ در این قسمت میم استایل است یا لیگاچرز. ببینین اینجا استایل های مختلف است. اینی اصل بعضی از حروف معلومات را چی میکنه؟ تبدیل میکنه. سیکو فعلا کدام تغییر دیش آمد؟ نه، یک ذره خورد میکنیم اندازه را تا خوبتر شما بفهمین. درست است نه؟ اینه یک ذره دیگه هم خورد به اینی شکل. اینه ببینین آلی اگر دیگه هم خورد میکنین تا خوبتر بفهمین. سیستانه تنها شکلش هم ببینین این استایلی که اپلای میشه بسیار کم از حروف را تغییر میده، یعنی عموما تمام شکل را تبدیل نمیده مثل از این واره که تمام شکل از این را تبدیل کنه. یک یا دو حرف تبدیل میده این استایل ها. سیستانه میایم در کجا؟ در خود تکست افکت کلیک میکنیم، میایم لیگاچرز. ببینین فعلا نن است. زمانی که شما این را انتخاب میکنین اینی دو آپشن، البته اینی دو آپشن نسبتا مساوی است. اینی را میبینین فیتس، در قسمت فیتس به این شکل استانه. وقتی که شما او را کلیک میکنین یا اینی فیتس را شما متوجه باشین یا اینی را چون شکل ازیا تبدیل میشه. وقتی که شما او را کلیک میکنین اینی اف که هست که تازی چی میشه؟ تی وصل میشه. اینه ببینید لیگاچرز اینجا میایم مثلا اینی شکل میگیره. ببینید اف میبینی که تازی چی شد؟ یک جای شد. یا اینی فیتس چی شد؟ و فیتس دیگه اینه ده اینی قسمت اینی فیتس را شما میبینید ده اینی فیت چی میکنه؟ تبدیل میشود. اینه میبینی فیتس. اگر شما ای را انچک کردین میایم در قسمت برش میگیم نن. ببین هم ای تغییر کرد و بعضی از حروف دیگه هم تبدیل کرد. اینه میبینیم فاصله هم زیاد شد در این قسمت و هم در این قسمت. پس برش میگیم نه اینی شکل نباشه، شکل دیگه باشه. اینی شکل. فهمیده شد انشالله؟ اینه ایوب شد. میایم سر آپشن دیگه ایره لیگاچرز. آپشن اینی ببین اینی چی میکنه؟ بعضی از حروف را با هم یک جای میکنه. ببین اینی حرف کت چی یک جای شد؟ کت سی. اینی سی کت اچ یک جای شد و اینی حرف همچنان یک جای شد. اینی سی کت که وصل رقم شد. اگر این نن گرفته شود پس اینی کار صورت نمیگیره. میبینی آلی صورت گرفت؟ نه خیر صورت نمیگیره. ایره انشالله فهمیدین نه؟ خب متوجه باشین وقتی که اینی آپشن شما چک میکنین، اینی آپشن استریکل اینی را وقتی که چک میکنین اینی ها خب با هم یک جای میشه، ولی اینی اف کتتی یک جای میشه؟ نه خیر. ما میگیم که اینی شکل صورت بگیره و هم اینی، یعنی هر دویش بالاش چی شوه؟ اپلای شوه. خیلی اینی را انتخاب میکنی، یعنی چیزی که اینجا بالا این کدام تغییراتی که است کلش بالاش اپلای شوه. خیلی اینی را کلیک کو. هم اینی اپلای شد و دیزاین قبلی و هم اینی دیزاین هستریکل بالای نوشته چی شد؟ اپلای شد. پس برش میگم نه اینی شکل نباشه، نن باشه. چی میشه؟ نن میشه. این را فهمیده نه؟ میایم سر آپشن دیگر. ببینین اینی جی به اینی شکل است یا نه؟ کنترل ای میگیم کلش انتخاب. ای جی شکلش تبدیل میکنیم. خیلی از این قسمت میایم سیکو ستایلستیک ست است، اشکال مختلف است. مثلا از اینجا ببین تغییرات میبینی هر شکل که میگیره سیست خودش پریوی میکنه. نه ای جی فعلا به کدام شکل است؟ اینه به این شکل است. بعضی مردم ایره به این شکل نوشته میکنه. تبدیل میشه یا نه؟ اگر خواسته باشی تبدیل نشوه اینه از این قسمت اینی دیفالت انتخاب کن. نه ما میگم چی شوه؟ تبدیل شوه. پس میم تا کجا؟ ده اینی قسمت اینه شکلش چی میشه؟ تبدیل میشه. میگیم نه نن یا دیفالت باشه. ایره انشالله فهمیده نه؟ میم سر موضوع دیگه اینی را مساوی RND کاوشرو کاس بسته انتر. ببینین
موضوع دیگه که هست چنج کیس است. چنج کیس امی حروف معلومات را تبدیل میکنه، یا ABC بزرگ را میاره، یا کوچک، یا پراپر کیس، و یا برعکس از او. خیلی او از کجا شما میتونین؟ از چنج کیس اینه کلیک کن. اول سنتنس کیس است. این فعلا که در این قسمت نوشته است ایره سنتنس کیس میگه، یعنی حرف اول هر جمله بزرگ متباقی حروف کوچک. پس حرف اول هر جمله بزرگ میشه، متباقی حروف کوچک میشه. درست است نه؟ من میگم نه لوور کیس. لوور کیس یعنی تمام حروف را به حرف های کوچک تبدیل میکنه. اینه کلیک کن. به حرف های کوچک تبدیل شدنه. نه دوباره برش میگیم اپر کیس، یعنی به حروف بزرگ تبدیل کو. امی ABC را به کدام شکل میسازه؟ کپیتالایز میسازه. اینه کلیک کو، میبینی ABC تمامش چی میشه؟ بزرگ میشه. پس کلیک کو، میگیم نه کپیتالایز each words، حرف اول هر لغت را بزرگ میکنه. اینه کلیک کو، حرف اول هر لغت چی میشه؟ بزرگ میشه، متباقی حروف آن کوچک میشه. یا برعکس از این کار داریم، خیلی توگل کیس میگی. چی میگی؟ توگل کیس، حرف اول هر لغت کوچک، متباقی حروفش بزرگ. شارکت از این که هست شیفت F3 هست. کنترل A اینی شیفت میگیرین امرای F3 چی میشه؟ تبدیل میشه. شارکتش چی هست؟ شیفت F3. کنترل A کلش انتخاب، شیفت F3. این اپر کیس، لوور کیس، سنتنس کیس، هر کدامشه که شما کار داشته باشین. سیستانه اینه به این شکل. آپشن دیگه که هست هایلایتر است یا تکس هایلایت کلر است. برای نشانی چی استفاده میشه؟ تکس. یعنی بعضی از جاهای تکس اگر خواسته باشین نشانی کنین از این استفاده کن. بالای وکتور بٹن کلیک کو، کدام رنگ را میخوای؟ میگیم اینی رنگ باشه. هایلایت انتخاب شد، امرای ماوس میبینی برس رقم علامه آمد. چپ ماوس محکم بگیرین ایتو انتخاب کنین، این هایلایت میشه. اینه به اینی شکل این هایلایت شوه، اینیم هایلایت، اینیم هایلایت. هر قدر معلوماتی که خواسته باشین میتونین او را نشانی کنین. یعنی جاهای مهمه و یا سال باشه، هر چیزی که باشه میتونین شما آن را نشانی کنین. حالی این خود چون استاپ نمیشه، میای دوباره در این قسمت برش میگی استاپ هایلایتینگ. کمی کلیک کردی دیگه استاپ شد. حالی اگر خواسته باشین معلومات پاک نشوه، بک‌گراند از این پاک شوه، خیلی چی کار میکنی؟ ایره انتخاب ده این جمعیه برش میگی نو کلر. کمی کلیک کردی رنگ چی میشه؟ از بین میره. کنترل A کلش انتخاب، میگیم رنگ از این تبدیل شوه. خیمیه ده قسمت فونت کلر. ده فونت کلر که آمدی این هر رنگی که میگیم اینی رنگ باشه یا یک رنگ دیگه باشه. اینی رنگ تبدیل میشه، یعنی هر رنگی که خواسته باشی. این رنگای است که کمپانی ساخته. اگر بازم ده اینجا کدام رنگی را که شما بخواین نیافتین، از چی استفاده کنین؟ از مور کلرز. وقتی که این را کلیک کردین، این ده قسمت بر خود چی کنین؟ یک رنگ دلخواهتان را تنظیم کنین و اوکی کنین، بالایش اپلای میشه. آپشن دیگه که هست گریدینت است. گریدینت به چی مقصد است؟ این دیگه قسمت مثلا امیر رنگ موجوده را به اشکال مختلف ببین، یک طرف خیره این به این شکل، وسطش خیره، دو طرفش روشن، یا وسطش یک ذره تیزتر میشه، دو طرف چی میشه؟ خیره رقم میشه. فهمیده شده؟ ما میگم نه گریدینت نباشه، این رنگ سرخ باشه. کلیر فارمتینگ چی میکنه؟ این دیزاینی که بالایش اپلای شده نوشته را پاک نمیکنه، او را پاک میکنه. به طور مثال چی نوه؟ اینه مثلا کنترل شیفت نقطه اندازه بزرگ کردیم، کنترل بی بولد، کنترل آی ایتالیک، کنترل یو اندرلاین. سیستانه از اینجا یک ستایل نوشته میتیم. اینه بی پایان میایم. هر شکلی که شما برش میتین از اینجا انتخاب کرده میتین. اینی شکل نوشته رنگش سرخ میشه که کدام شکل دیگه دیزاینش تبدیل کنید دیگه. تمام دیزاین ها را شما خوانده. حالا یک نفر میگه که دیزاین از این پاک شوه ولی معلومات پاک نشوه. خیلی اینیر جمعیت قسمتی فونت گروپ برش میگی کلیر آل فارمتی. کمی کلیک کردی تنها دیزاین پاک میشه. آیا نوشته پاک شد؟ نه، نوشته با حالت چی میاد؟ نرمال میاد. انشالله این را خوب فهمیدین. سوال دارین در قسمت؟ ادامه شب بخیر، ما شما فردا میخوانیم.